بله سلام علیکم. سلام. کجا میری؟ پارک میرم. پارک میری؟ بله. مامی جان تو گفتی؟ نه. خیلی با ما مزنگ نزدی. تو چی میگونی تو؟ ها؟ ایدن حالی چی گرفتی؟ چی خریدی؟ هیچ چیز نه. که دادا بعد کافی گرفتم. کافی گرفتی با ما؟ آه. تو چی میفهمی که مری و خلاص میشه؟ فهمیدم دکان قلف میشد وقت و خیلی برای کافی خریدم. ما کافی خریدی. آه. خب تشکر. قابلش نیست. صدقه شما بچه من که دفعه که دادی خوب بوده که چند بجه از کار خلاص میشه. یعنی نامخواد تایم کار من میفهمم که چند بجه خلاص میشم و چند بجه در خانه میرسم و پیش از پیش کافی هم خریدم و دیگه الهام جان برای خود ماشم. دیگه چی خریدی بچه بده؟ ساندویچ خریدم. ساندویچ. خواهیم دیگه دختر مقبولم ایمان جان. دختر من دیگه برای خود چیکن ساندویچ خرید از تیم هاتن. دیگه نومان جان سلام دادی بگو سلام. بگو خوب هستین؟ بگو 1 2 3 اوکی. eat donut and what else? Juice. اوکی. خب تو قصه کنه بچم. حالا بخونم ده بخونید دیدم. می‌بینید که چی هست بعد بالا باشه نه بعد بالا نیست. راستیش نامش چی است؟ که هابانرو کریسپی چیکن ساندویچ. چی؟ هابانرو کریسپی چیکن ساندویچ. کدام زبان بچه ما زبانی حساب پنجابی، انگلیسی، روسی، چی هست بو یک دفعه بگم؟ کریسپی چیکن هابانرو رپ. چیکن چی؟ کریسپی چیکن برگر. او مای گاد. برگر مرغ کچلی. چیلی برگر مرغ. من نمی‌فهمم. یک دفعه دیگه به انگلیسی بگو نامش چیز ما یاد بگیرم بعد خودم میخوام. اوکی. کریسپی چیکن هابانرو رپ. خب صحیح است. اوکی. بیا خدا می‌باند که نام ازم میرم یاد بگیریم. یک روز ما هم اگر فیصله شما برای خود بخرم. خب بخور کلم از ایش مزه میتر نمیتر. مزه میتر میخوری؟ مزه میتر؟ نه تو بخور میتر. یک چکو؟ نه کافی میتر. زیاد مزه دار میتر دوستا. ایمان جان؟ ایمان؟ چی خوردی مادر جان؟ چیکن ساندویچ. ساندویچ چیکن. چیکن ساندویچ یا ساندویچ چیکن؟ چیکن ساندویچ. حجیان. سخن تو چی میخوری؟ نومان نلاده چی میگه جان؟ سلام نگید دوستا بگو سلام. الهام جان. بله. بخیر بچه‌م بریم که یخ زد میرم. یخ زدن. از صبح تا بالا ما در یخچال کار کردم ولی ما در فریزر جوری در پارک شده. بخیر بچه‌م بریم. اوکی خیلی دوستا خداحافظ. ویدیو لایک و سابسکرایب کنین. شیر کنین. تشکر. میرم خانه پدرم خنک شده. خنک نشد یخم زدک بچه. یخش زدک. خداحافظ تا. خداحافظ تان. کلتان دوست دارم. روز خوش، شب خوش، زندگی خوش، آرام، آسوده همراه فامیلا، اولادا، جمله کل دوستان. تشکر با امان خدا. با امان خدا.